خب ساعت 4:05 صبح تقریبا و ما داریم می‌افتیم که بریم سمت فرودگاه. ما راه افتادیم رفتیم سمت فرودگاه. وسط راه من یادم افتاد دوربینمو بر نداشتم. دوباره برگشتیم خونه، رفتیم دوربین رو برداشتیم و رفتیم دوباره سمت فرودگاه تا رسیدیم. بعدم رفتیم پیدا کنیم ببینیم کدوم گیت باید بریم. گیتمون رو پیدا کردیم. بعد رفتیم تو صفحه خرید ارز مسافرتی وایسادیم و این مرحله بسیار خسته کننده بود. بعد از اونم اتوبوس اومد دنبالمون تا ما رو ببره سمت هواپیما. رفتیم سمت هواپیما، جاهامون رو پیدا کردیم و نشستیم سر جاهامون. بعدش هم صبحونه رو زدیم بر بدن که همچین بدی نبود. و سرانجام لیدیز اند جنتلمن بعد از 3 ما رسیدیم به فرودگاه استانبول. رفتیم یه ذره خرید کردیم از اونجا و در نهایت رفتیم دنبال چمدون هامون تا تحویلشون بگیریم. بعد از اون منتظر تور لیدرمون وایسادیم تا بیاد تا ما رو ببره به هتل. بعد از 1 ساعت هم رسیدیم هتلمون هم در کل بد نبود، خوب بود. یه ذره استراحت کردیم، رفتیم بیرون تا نهار و باقلوا بخوریم. رفتیم نهار و باقلوامون رو خوردیم. بعدم رفتیم سمت تقسیم و این بود از اولین روز ما در استانبول.